باورت نمیشه که این زولبیا رو بشه فقط با 2 تا قلم مواد آماده کرد. یه بافت ترد و شیشه‌ای فوق‌العاده خوشمزه بدون ماست و خمیرمایه و بدون استراحت آماده میشه. بافت این زولبیا و رنگ روش رو ببینید، بی‌نظیره و از همه مهمتر این که خیلی راحت آماده میشه. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. با یه آموزش آسون دیگه در خدمتتون هستم. بریم که با هم درستش کنیم. ما نیاز داریم به 1 لیوان آرد و 1 لیوان آب. من از آب معمولی استفاده میکنم. آب خیلی سرد یا آب گرم نباید باشه. آب رو کم کم به آردتون اضافه کنید چون میزان آبخوری آردها با هم متفاوته. ما میخوایم که به یک محلول نسبتاً غلیظی برسیم. من آب و آرد رو با هم خوب مخلوط میکنم. همونطور که گفتم آب رو کم کم اضافه میکنم تا مایه من یه مایه نسبتاً روونی بشه. یه قاشق غذاخوری سرصاف بهش بیکینگ پودر اضافه میکنم و هم میزنم. اگر دوست داشتید میتونید یه مقدار زعفرون بهش اضافه کنید برای رنگ بهتر یا رنگ ژله‌ای زرد، و اگر هم دوست نداشتید هیچ ایرادی نداره، میتونید همونطور ساده بریزید داخل قیف یا ظرفایی که برای سس بوده و دیگه بلا استفاده هست. ببینید این مواد رو شما باید به غلظتش خیلی دقت کنید. اگر که موادتون رو داخل روغن ریختید و دیدید که زولبیای شما شکل نمیگیره و از هم میپاشه، نشون دهنده رقیق بودن زیاد این مواد هست. پس بهتره که 1-2 قاشق غذاخوری بهش آرد اضافه کنید. من یه مقدار خیلی کم سر قیفم رو قیچی میکنم و این مواد رو میریزم داخل قیف. روغن رو من داخل قابلمه ریختم از قبل، روغن سرخ کردنی، و روی حرارت ملایم گذاشتم تا خوب داغ بشه. مواد رو میریزم داخل قیف و بعد میرم تا ببینم روغنم داغ شده یا نه. تست داغ شدن روغن این هستش که شما یه خلال چوبی که داخل روغن میزنید، اطراف خلال جوشای ریزی میزنه که نشون میده روغن شما داغه. مایه رو به شکل دلخواهتون داخل قابلمه و داخل روغن همونطور که میبینید باید پایپ کنید. شکل و اندازه زولبیا بستگی به خودتون داره. یه موردی که برای ترد شدن زولبیا خیلی مهمه، شهدی هستش که شما استفاده میکنید. اگر شهد اصولی آماده کرده باشید، زولبیای ترد و فوق‌العاده خوشمزه‌ای رو خواهید داشت که من در ادامه طرز تهیه شهد رو با شما به اشتراک میذارم. ببینید این زولبیا نباید خیلی زیاد سرخ بشه که به حالت قهوه‌ای برسه. همین اندازه که زیر و روش یه مقدار طلایی بشه کافیه. باید از داخل روغن خارج کنید و سریع بندازید داخل شهد گرم. دقت کنید که شهد باید حتما گرم باشه برای زولبیا. چند ثانیه‌ای داخل شهد میمونه که اون هم بستگی به ذائقه شما داره. هرچی بیشتر داخل شهد بذارید شربت بیشتری رو به خودش میکشه و اگر که دوست داشته باشید میتونید کمتر بذارید تا شهد کمتری رو جذب خودش کنه. برای آماده کردن شهد شما میتونید این رو از چند روز قبل آماده کنید و زمانی که میخواید زولبیا و بامیه‌تون رو آماده داشته باشید خیلی سریع دیگه کارتون انجام میشه. این شهد رو شما داخل کابینت، داخل یخچال میتونید به راحتی نگهداری کنید و مدت موندگاری بالایی داره. 2 لیوان شکر رو به همراه 1 لیوان آب میذارم روی حرارت کاملا ملایم تا شکر کاملا حل بشه و به جوش بیاد. وقتی به این مرحله رسید، نوک قاشق چایخوری جوهر لیمو رو بهش اضافه میکنم و بعد هم اطراف شهدم رو با آب و آب لیمو که یه ترکیب مساوی داره که با هم مخلوط میکنیم و با فرچه این اطراف شهد رو من با آب و آب لیمو نمدار میکنم. این کار باعث میشه که شهد شما شکرک نزنه. یه نکته خیلی مهم برای آماده کردن این شهد این هستش که شما به هیچ عنوان نباید قاشق داخل قابلمه بزنید تا زمانی که شکر هنوز حل نشده و زمانی هم که خواستید قاشق بزنید باید حتما از مرکز این عمل رو انجام بدید و قاشقتون رو به دیواره های قابلمه نزدیک نکنید. 4-5 تا دونه هل شکسته و 1/4 لیوان گلاب رو میریزم داخل
شهدم و اجازه میدم تا خیلی خوب بجوشه و قوام بیاد. اگر دوست داشتید یه مقدار از زعفرون دم کردم استفاده کنید که به نظر من اگر این کار رو انجام بدید بهتره. ببینید من قاشق رو فقط در مرکز قابلمه میزنم و قاشقم رو به اطراف دیواره های قابلمه نزدیک نمی کنم. بعد از 15 دقیقه که شهد روی حرارت تقریبا ملایم جوشید تست میگیریم. یه مقدار باید شهدتون سرد بشه و بعد بین 2 تا انگشت تست بگیرید. اگر که حالت کشدار و حالت تار به وجود اومد نشون میده که شهد شما آماده است. من الان میذارم تا یه مقدار شهدم سرد بشه و مجدد تست میگیرم. همونطور که میبینید بین 2 تا دست من یه تار نازک ایجاد میشه که این نشون دهنده قوام اومدن شهدمون هست. من شهد رو میریزم داخل یه ظرف و صافی ردش میکنم و بعد یه قاشق غذاخوری گلوکز بهش اضافه میکنم، هم میزنم تا کاملا حل بشه. ببینید گلوکز برای کیفیت این شهد، برای طعمش و برای اینکه شکرک نزنه خیلی کمک میکنه و یکی این که شهد شما رو خیلی براق‌تر میکنه، کیفیت شیرینی رو بالا میبره. پس اگر که بتونید ازش استفاده کنید خیلی بهتر هست، اما اگر هم در دسترستون نبود ایرادی نداره. من بعد از اینکه گلوکز رو داخل شهدم کاملا حل کردم میذارم کنار تا شهد من از داغی بیفته و بعد زولبیایی رو که درست میکنیم رو داخل شهد گرم بزنید. اگر که این شهد رو از قبل آماده کردید و سرد هست میتونید ظرفتون رو روی بخار کتری قرار بدید تا گرم بشه کاملا و بعد هم آماده استفاده هست. البته میدونید که شربتی که برای زولبیا استفاده میشه باید کاملا گرم باشه. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. یه بامیه فوق‌العاده عالی با تمام فوت و فنش. میدونم که اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.